سلام بچه ها، چطورین؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. برای نهار میخوام عدس پلو درست کنم. خیلی ها دوستش دارن، عاشقشن، البته سلیقه یه دیگه غذا. گفتم آموزششو براتون بذارم، شاید شما هم دوست داشته باشین. حتما حتما روش خودتونم برای من کامنت بذارید، خوشحال میشم که ببینم و استفاده کنم. یادتون نره اگه فیلممو برای اولین باری که میبینید و جزو سابسکرایبیام نیستید، حتما حتما سابسکرایب کنید. ممنونم. بریم برای آموزشش. بچه ها نیاز داریم به برنج خیس شده که قشنگ شستم و خیس کردم و قرار آبکشش کنه به مقدار لازم. گوشت چرخ شده نیاز داریم. من برای 3 نفر حدودا 300 گرم گوشت چرخ کرده در نظر گرفتم که حتی فکر کنم خیلی با مرغ هم درست میکنه، البته باز دقیق نمیدونم. اگه با مرغ شما درست میکنید حتما روشتون رو به من بگید. پیاز سرخ شده داریم. میتونید از پیاز خام استفاده کنید که بعد سرخش کنید، ولی چون من سرخ شده تو فریزر داشتم از همون استفاده میکنم. یه دونه عصاره گوشت برای طعم بهتر گوشت چرخ شده، زعفران دم کرده، سیب زمینی برای کف برنج استفاده میکنم که بازم میتونید از نون یا حالا هر تریک دیگه که دوست دارید استفاده کنید. عدسی که از شب قبل خیس کردم، چند بار آبش رو عوض کردم و قراره بذارم نیم پز بشه، جوری که این پوستش از خود اصلیش جدا نشه. اینجوری بشه یعنی نیم پز شده. حالا باز موقع تست کردم بهتون میگم. حدودا 2 قاشق گلاب نیاز داریم، کشمش پلویی، گردو احتیاج داریم. من گردو نداشتم، استفاده نمی کنم. نمک و فلفل و زردچوبه و دارچین. بریم برای ادامه. بچه ها اومدیم پای گاز که بهتون بگم چی کار کنیم. من عدس رو به همراه همون آب که ریخته بودم گذاشتم روی حرارت تا نیم پز بشه. این کفایی که روی عدس جمع میشه رو حتما جمع کنید، باعث میشه که عدستون کدر بشه اگه نخواهید جمع کنید. عدس که نیم پز شد کافیه، اون موقع میتونید آب کشش کنید. من برنجم به همراه آب گذاشتم روی حرارت، بهش نمکم اضافه کردم و چون برنج مخلوطه حتما تستش کنید که وسطش خام باشه، دو طرفش پخته شده، این موقع میتونید برنج رو آبکش کنید. یه مقدار روغن داخل تابه بریزید، گوشت رو میریزیم و تفت میدیم. اگر مثل من پیاز سرخ شده آماده ندارید، اول باید پیاز سرخ کنید بعد گوشت رو اضافه کنید. کاملا تفتش میدن تا تغییر رنگ بده. بچه ها برنج الان دیگه نیاز به آبکش شدن داره. برای برنج های مخلوط خیلی زردچوبه اضافه میکنن که برنج خوش رنگ بشه، ولی من خب خیلی علاقه ندارم. حالا اگه به نظر شما نیاز هست که زردچوبه اضافه کنم حتما کامنت بذارید و به هم بگید. گوشت رو تفت میدیم، پیاز سرخ شده بهش اضافه میکنیم. بچه ها من مقدار پیازی که میریزم یه مقدار بیشتره، چون کلن اینجور خوراک ها رو با پیاز داغ بیشتر دوست دارم. حالا بعضی کمتر استفاده میکنم، حدودا 3 تا پیاز درشته که سرخ شده. با گوشتمون تفتش میدیم، ادویه ها رو اضافه میکنیم، عصاره گوشت، نمک، زردچوبه، فلفل و پودر دارچین. برای خوش رنگ شدنش هم میتونید زعفران دم کردن بهش اضافه کنید. من یه یکی دو تا قاشق زعفران غلیظ هم بهش اضافه میکنم. بقیه‌اش هم میذارم برای کشمش. خوب که تفتش دادیم، یه مقدار حدودا یه استکان آب جوش هم بهش اضافه کنید که باعث بشه گوشت کاملا مخفوق بشه. تو این فاصله عدسمونم نیم پز شد، آب کشش میکنیم. بچه ها برنجمون رو آب کشیدیم، روش هم آب سرد پاشیدم که برنج دونه هاش به هم نچسبه. میتونید موقع آب کشی شدن قبل از اینکه آب کشی کنید بهش روغنم اضافه کنید. عدس هم که نیم پز شد آب کشیدم، کف قابلمم به مقدار مساوی روغن و آب میریزم. روغن سرخ کردنی و آب
یه مقدار زردچوبه میزنم برای خوش رنگ شدنش. برای تهدید گفتم سلیقه‌ای هستش، میتونید از هر چیزی استفاده کنید. من از سیب زمینی حلقه شده استفاده میکنم. کف ظرف میچینم به این شکل که میبینید و بعد یه مقدار از برنجی که آب کشیدم رو اضافه میکنم. لایه لایه برنج و عدس رو اضافه میکنیم. خیلی ها عدس رو زمانی که قبل از اینکه بخوان برنج رو آب بکشن بهش اضافه میکنم، ولی من به این سبک درست میکنم. حالا شما هم حتما نظرتون رو بگین. بچه ها اگر آموزش ها رو دوست دارید یادتون نره سابسکرایب کنید، لایک کنید، برام کامنت بذارین. بعد از اینکه برنج و عدس رو با هم دیگه مخلوط کردیم میذاریم روی حرارت. حرارت اول زیاد میکنیم بخار برنج بلند شه، بعد هم کم میکنیم تا با شعله ملایم حدودا نیم ساعت دم بیاد. زمان میبره که دم بیاد. خب من یه مقدار زعفرون دم کردم روی برنج میریزم. این شکل میبینید. حالا خیلی هم نیاز نیست هم بزنید، ولی من یه کوچولو هم میزنم که با هم دیگه مخلوط بشه. خب زعفران دم کردم اضافه میکنم برای روی برنج برای خوش رنگ شدنش. بریم برای ادامه آشپزیمون. تابه رو میذاریم روی حرارت، روغن اضافه میکنیم، کشمش پلویی که خیس کردیم و قشنگ آب کش کردیم و داخلش میریزیم. یه کوچولو تفتش میدیم برای اینکه خوش اصف و خوش تن بشه. دو قاشق گلاب، کمی پودر دارچین و زعفران دم کرده رو بهش اضافه میکنیم که برای روی برنج میتونیم از این کشمش ها استفاده کنیم. غذامون حاضر شده. امیدوارم این آموزش رو دوست داشته باشین، درستش کنید و کنار خانواده لذت ببرین. بفرمایید عدس پلو. حتما حتما نظراتتون رو کامنت بذارید، سابسکرایب کنید. ممنون میشم ازتون.